دوستا السلام علیکم. امروز یک موضوع را از گاه تا نظرم بود، لیکن کم زره بسیار در شکل بد شی. تازه در این روزا ایگو کس در نام سید محمد رضا علوی نویسنده کتاب موقعیت سادات در افغانستان او متاسفانه بسیار خطرناک گپ زده. او گفته که مذهب اگر مفادات مرا مفادات از خود مرا تضمین نکنه، ما از او مذهب شاش منم و او مذهب کی رهبریش خود من نداشته باشم، هم در او مذهب شاش منم. خب ما بلیزی زیاد تفسیر نمونم. آقای فاضل نگوبین بلیزی تفسیر کده، باز دوستا چمرستو تفسیر ها کده. ازی دوکری والا خو قدر کا باشده منتا ایگا باید چیم یک بلوک مردبار واس کنه. ما گا یک دنه ویڈیو د خدمت جور کده بودم که هر چیز را که انسان خلق منه یا نیچر یا پروردگار عالم یا طبیعت خلق کده، او از خود خو هدف خاص داره. اگر برای امزو هدف استفاده نشد بس او سرچپا نتیجه میده. مثلا نان خوردو بلدیزی که آدم زنده بمونه، صحت آدم برقرار بمونه، آدم طاقت پیدا کنه، انرژی پیدا کنه. لیکن اگر نان را برای ازین نخری، نان را از نزگاه مزه بخوری، کوشش کنی مزه کلو بیده او بس خوب کلو بخوری، اون بجایزی که آدم را زنده بیلا دیه مزموک شه آدم را سرچپا یا الٹا نتیجه میده. مذاهب یا ادیان تمام شی ادعا منه که ما برای پیشرفت بشر، برای برادری، برای امن، برای صلح آمده و مردم را طرف برادری، طرف امن، طرف صلح، پیس انگلیش کی مگا طرف ازی ما مردم را راغب منه. اگست کونٹے که مخترع جامعه شناسی بگم، موجودی جامعه شناسی بگم، سوشیالوجی هر چیز کی یا بابای سوشیالوجی بگم، او هم مگا کی ادیان کستا تمام شی ساخته بشره و بغیر دین، بغیر مذهب، بغیر عقیده ده بلی خدا یا بلی ایگو موجود نامرئی، یک موجودی که غیر مادیه و بغیر بلی زو عقیده نداشته شی زندگی هم تیر نمشه. یا شاید اشتباه خانده باشم، گاه خاندم صحیح، شاید دیاد من نمانده باشه. ما همی قصد از اون نتیجه گرفتم. مو کسل منی امی مذهب را، امی دین را، مردمای وشیار، قومای وشیار، رهبرای وشیار، علمای وشیار برای مفادات مردم استفاده منه. کوشش بنا که مردم از بردگی نجات پیدا کنه. کوشش بنا که مردم برده هیچ کس نباشه غیر خدا، یعنی لا اله الا الله. همین اسلام رم کی بگیری ابتدایش نمیه که ما بنده دیگه کس نیم غیر خدا. و از بندگی بشریت، از بندگی زور، از بندگی پیسه، از بندگی هوا و هوس، از تمام بندگی انسان را آزاد منه. لیکن این نو تعریف را خدا نجات بده. این نو تعریف بسیار خطرناک تعریفه و یک طبقه همیشه که طالبان افغانستان هم ده، چونکه منافع شیعه و مذهب شیعه تضمین نکده، لذا اونا و مذهب ریله کده همیشه قد طالبو موره و ده هر جای امین جم مو کلو ثبوت داری دیگه. ما نمیخوایم بحث طرف ازی موضوع بخورم. آیت الله شیرازی در ایران وقتی که برطانیه تصمیم گرفت، انگلند، بریتانیا وقتی که تصمیم گرفت
که د ایران را مات خاک شي تحقیقات کړلی شي خود سایل را خود خاک را خود امزی د اردو کی مٹی مگا نا امیر کی تحقیقات کړلی شي ریسرچ کړ اینا د این نتیجه رسید که د ایران اگر ما تنباکو کشت کنی این تنباکویشی بسیار اعلی نسل مایا بسیار خوب کوالیتی مایا و این مور بسیار فایده میده و یک خصوصیت استعمار سامراج امپریالیزم اصطلاحات دیگه ده برای یک مخصوص گروپ استعمال میشه که یک خصوصیت سامراج همیه که او مستعمره خوره کالونی خوره یک کشته منه ایران هم میخواست که بریتانیا میخواست که ایران را در کشت تنباکو مصروف کده و بلیزی قبضه کنه و مثل دیگه مستعمره ها مثل دیگه کالونی ها ایران یک کشته کنه و ایران غلام خجور کنه آیت الله شیرازی این چیز را درک کرد و فتوا داد که هر کس کی تنباکو بیکشه یا چلیم بیکشه او قطولغه خود جندوم مورا و تمام خانوار خوره د جندوم مبرا د نام ایگو حدیث این فتوا داد که حدیث پیغمبره یا ایگو امام گفتن این فتوا ازی تا ای حد را اثر کرد که خاتونون حاکمای مختلف مناطق مختلف ایران بلده شوی خود چلیم سر نمکد تنباکو نمی ورد تنباکو را دست نمیداد قطن دست نمیزد چلیم شر اولا نمکد که این گناه میده و از خاطر از ما پورا خاندان ما ده جندم مورا نتیجه شی چی شد که دسیسه یا سازش کنسپایرسی که انگلند یا بریتانیا جور کرده بود که ایران را یک کشته کنه و اونجی تنباکو کشت کنه ای دسیسه ای سازش ناکام شد و نام آیت الله شیرازی در تاریخ مثل یک نجات دهنده ایران برقرار ممنه در دهه 60 که مردم مسلمان الجزایر خلاف فرانسه بغاوت کرد و استه او بسیار نقلای خوب داره دیگه غیتا اونایش هم نقل نبلشم استه این انقلاب بال رفت چند ملاهایشی چند علمایشی از ملا منده علمایشی چند علمایشی یک جای شد شیشت که باین بله وضعیتی مردمی الجزایر فکر کنی اینا در این نتیجه رسید که فرانس از خاطر واین جور کدو یک قسمی اعلی قسم شراب از خاطر واین جور کدو تمام الجزایر را د کشتی انگور امخته کده و مجبور کده تاوان ازی چیه نه دوستا انگور را شما خبر دارین یک میوه است که 4 روز دیگر مند کشته جور میشه کشمش میشه یا گنده میشه یا خراب میشه تمام الجزایر انگور کشت میشد فرانسه میامد انگور را خریده مبرد کارخانه های واین د فرانس زیاد بود مبرد اونجی واین جور میکرد و در تمام دنیا سپلایی کده میلیاردها دلار اربها دلار کمایی میکرد بزینا چقدر سوی استفاده میکرد از این کشتی انگور وقتی که انگور پخته میشد یا تا پختگی مرسید ټیکه‌دارا سرمایه‌دارای فرانس اعلان میکرد که ما الجزایر برای خریداری انگور موری زارعین یا کشتکارای دیقانای زمیندارای الجزایر که تمامش مسلمان بود اینا از خوشحالی انگورار قیچی کده منه سبتا جمع کد که خریدارا ما از فرانس انگورار میخره ای تاجرا دیگه دیر مکد تا که ای انگورا روی دا خرابی میگرفت وقتی که میامد برای انگور خریدو انگورار که سیل مکد نه ای کونش ده ای خراب شده ای ده درد نمخره ای خود تازه نیه تازهش که توق مکد مگفت نه او رو خو کریم زده او رو چطور کده او رو بارش خراب کده
صدها بهانه گرفته. گوش کنین این نکته بسیار مهمه. انگور الجزایر را از دل خود خو قیمت کده میخرید، ارزان ترین قیمت میخرید. خو مردم از خاطر ازی که گندرش نه به سودا مکد بل بر. باز چونکه تمام الجزایر انگور کشت میشد، دیگه چیزام خود ضرورت، خصوصا گندم بسیار ضرورت ہے کہ نان پختہ کنه. بس گندم را امی تاجرا انگور کی میخرید، گندم هم سپلای مکد، گندم هم واردی الجزایر مکد. بس اینجی چیکار مکد، چونکه مردمی الجزایر ده گندم ضرورت داشت، گندم را باز از دل خود خو قیمت مکد. امو تر کی انگور را از دل خود خو قیمت کده، مردم را ضربه میزد. اونم رنگا گندم را از دل خود قیمت کده، باز مردم را ضربه میزد. مردم د مشکلی دیس چی دادان چیم یا میرسید یا نمیرسید. این سیاست استعمار باز گاینا دانشمندا ایرم شکایت منا مگا کوبا یا کیوبا فیدل کاسترو کی رهبر شد، دوست شوروی بود. او یک کشته بودو خالی نای شکر کشت میکرد، گنه شکر نای. شوروی نمو گفت که یار همی شکر نای را بند کو، گندم کشت کو، زعفران کشت کو، چارمغز کشت کو، بادام کشت کو، دیگر چیز کشت کو. وہ هم نشون نمیداد. او هم احسان مکد تا سالی 1000 ٹن نای شکر کیوبا را د نامی دوست تحفه میداد. او بیچاره دلش دمزی خوش مد که واه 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 اولم 20 লাখ ٹن نئی شکر درم، خدا اکبر 40 লাখ ٹن دیگر ہمارا شوروی تحفه داده. او دل چه ده او خوش بود. امو هم نمیشت که کیوبا از یک کشتگی برش نه، کیوبا یکو چیز دیگر کشت کنه. الجزایر را که امی تر مکد. خب این ملایو دمزی علماء دمزی نتیجه رسیدن که ولا کشتی انگور د ضرر مردم الجزایر. ای ٹیم خواستن که مو جنگ داره، بغاوت داره، انقلاب را شروع کده. ای ٹیم باز هم حکومت استعماری فرانسه مور ضربه میزنه، انگورای مور ارزان میخره، گندم خورا مور گران میده. با این کی بریز یک چاره بیسنجی یک دنا عالمی دلسوز فتوا داد. کود بیا کی فتوا بیدی کی حضرت پیغمبر گفته هر کس انگور خورد یا کشت کرد او قد طلقه خود جاندم موره. یک لحظه اینا بحث کرد ایتر چطور مشاهی ایتر خو حدیث نیا، ایتر کهی استا فلانا ایه اویا. خدا نامی حدیث مو شما خبر یک تن دروغای دیگم جور شده نه. اینا گفت که بایی برای نجات مردم بیا همی فتوا را بیدی، مردم را از کشت انگور منع کنی و فرانس را یک ضربه اقتصادی بزنی. او اربها دلار کینا از کشت از سپلای شراب، از صادرات شراب و واین خصوصا کمایی مکد. فرانسه یک ضربه اقتصادی بزنی. تمام شد متفق شد، فوری فتوا جاری شد که کشتی انگور از قول حضرت پیغمبر فل حرامه. هر کس که خورد خود هر کس که خورد د جاندم موره و هر کس که انگور کشت کد تمام خاندان شد جاندم موره. این مردم دیگه پریشان شد، انگور کشت کدور الکت. از بعد قنجغیش یمی فتوارم داد هر کس که گندم کشت کنه او کستا تمام خاندان چه ده بیشت موره، پورا عقیل چه ده بیشت موره، پورا قبیله چه ده بیشت موره. و هر کس که گندم بخوره از گندم استفاده کنه او خودش هم ده بیشت موره، او ثواب داره. خو مردم بلیزی فتوا عمل کرد، انگور کشت کدو بند شد. فرانس بسیار کلان ضربه اقتصادی خورد، اربا دلار کی ده فروخت واین کمایی مکد، او از بین رفت. مردم آزاد شد. الجزایر خود نقلا قدر دیگه ما یک پالویش ترا نقل کنم. باز امی ملاها دوباره وقتی الجزایر آزاد شد دوباره جمع شد، فتوا داد که مو دو زمان از خاطر مصلحت یک دروغ قدشون گفته بودی، مو رو ببخشین. این در نام پیغمبر مو حدیث جور کردی، این حدیث پیغمبر نبود. این مو بخاطر ضربه زدن فرانس امیرا حدیث گفته برای شما نقل کردی. اینالی انگور یک از میوه های که پروردگار عالم خلق کرده است
مثل دیگه میوه خوردن چی ثواب داره، فایده داره، نقصان نداره و کیش تزی کستا کیش چیم تاوان نداره. اینالی از مو جامعه از مو رو شما سیل کن. جامعه از مو ملاهای مو بجای ازی که علمای مو خبر نی معلم داره نداره ملا قدر داره که فتوا بده که مردم از مو منسجم شنه، فتوا بده که مردم از مو دا قارین یک دیگه چنگاو نشنه، فتوا بده که مردم از مو قد یک دیگه خو جنگ نکنه، یک دیگه خو احترام کنه، یک دیگه خو توهین نکنه و پالو دا پالو روی دا روی ششتا مشکلات اجتماعی خو حل کنه، راهای حل مشکلات خو پیدا کنه. د خلاف یک بلوک کارای چپ کارای بد که د بین جامعه روایت شده اونا را بند کنه. متاسفانه کافر سازی منه، منافق سازی منه، بین مردم بدلی پیدا نه، بین مردم که است بدبینی پیدا منه، نفاق مندازه. دیگه ما از تمام شما خواهش منم که مهربانی کده جامعه را که از پیشم گفتم بازم مگم طرفی تاتروم رਹੀه بسیار د تیزی د سرشیوگی قوم آزاد طرف سیاچا رਹੀه تمام شده رو مهربانی کده این مردم را کوشش کن که د برای منفعت اجتماعی شگاب دین. سلامت بشین تمام شم. امیدوارم که گواهی ما در چم بخوره دیگه. ضرور نیه گواهی ما رو گوش کن. بالکل ما قبول هیچ غیرت نگفتم که ما راست مگم دیگه کس نمگم. ما امی گواهی که مگم در نظر خود ما بهتره برای شما مگم. عمل کردین دل شم را کردین دل شم سلامت بشین.